در ناحیه وسیع جماعت دهاتی به نام میرالی محمدالیف از این گرمخانه خوجگی دهخانه خورسیفت با وجود آنکه همه روزه صدها کیلوگرم این گونه محصولات تازه به بازار برآورده شود هم حاصل گرمخانه کم نمیگردد. شغل همه روزه این دختران جمع‌آوری حاصل است. از تماشای منظره داخل گرمخانه عیان است که در پرورش و نگهبانی محصولات خوجگیداران از مساحت 0.4 سوتیق زمین گرمخانه اوکیلونه استفاده نمودند. نمازلی مرادوف میگوید که جمع‌آوری حاصل گرمخانه یک ماه دیگر ادامه می‌یابد. یک ماه ما همین حاصل چندیم. یکم با بزرگ این نوع تیمور مالک چی میکنیم. بعد کارخوشی را میتیم برای اعضای خوجگی دهخانی. اعضای خوجگی دهخانی در مثال کارخوش که از اون ماکی همینجا چی میکنن آمور تامین. ولی اگر ممکن یک 4 تن شده باشه. اول تو حاضر شه. بعدی بودیم حاصل چی میکنیم. مثال پامیدور میکنیم در جایی. پامیدور میکنیم پامیدور را اند شدیدتر با همین شیره میرسه. در پلوی این گرمخانه دیگر است. نگاه بیننده در اول بعد نهال‌های پامیدور و دانه‌های سرشماری پامیدورهای قریب پخته رسیده می‌رسند، لیکن درست‌تر نظر نماییم اینجا دو محصولات استعمالی پرورش می‌یابد. گرمخانه دوم برای پرورش نهال‌های لیمو مخصوص ساخته شده است. در اینجا 52 نهال لیمو پرورش می‌یابد با مقصد ثمره‌ناک استفاده بردن قطعه زمین گرمخانه تا به حاصل رسیدن نهال‌های لیمو. اینجا پامیدور کش کرده شده است که از روی نشونمای نهال‌ها معلوم است که حاصل خوب به دست می‌آورند خوجگیداران امسال. خوجگی دهخانه خورسیفت سمت اساسی فعالیتش به ساحه باغداری روانه گردیده است. زمین‌های باغات این خوجگی زیاد از 60 هکتار را تشکیل می‌دهند. در مساحت 6.5 هکتار باغ آلو پرورش می‌یابد. این نهال‌ها 2 ساله شدند. حاصل اولشان را سال آینده جمع‌آوری می‌نمایند. برای صادرات پیش بینی شده است. هر وجب زمین باغ ثمره‌ناک استفاده کرده شده است. بین قطاره‌های نهال‌ها در جای خالگی محصولات‌های نیاز مردم کشت کرده شدند. کارتوشکا یکی از این محصولات ها می باشد. از شماره 90 نفر اعضایان خوجگی این قسمشون در زمین های باغ کار می کنند. در خوجگی دهخانه خورسیفت در مساحت 2.5 هکتار زمین همچنین باغ سیب پرورش می یابد. خوجگی از حساب زمین های بیکار خوابیده مساحت زمین های باغ را وسیع کرده است. با مثل این زمین که در شفت دریای سرخاب واقع است. این زمین سالیان زیاد بیکار می خوابید. در این موضع باغ بنیاد نمودند. قسم دیگری اعضایان خوجگی همینجا به کار جلب گردیدند. نهال‌های پیستازار این تپه هم محصول محنت اعضایان این خوجگی می باشند. در جماعت دهاتی به نام میرالی محمدالیف این آبادکاری‌ها از یک جانب در غنی گردانیدن بازاری استعمالی، از جانب دیگر به بهگردانیدن وضع اکولوژی این محیط تأثیر کلان رسانیده است. در حدود جماعت دهاتی به نام میرالی محمدالیف 206 هکتار بنیاد باغ‌ها تشکیل شده است که از آن در 24 هکتار بنیاد باغ‌های انتسابی کرده است که عین حال باغ‌ها در نشونمای نقض دارند. در بین آنها کشتی زیرواتخو گذرانده شده است. اساساً باغ‌های ما میوه‌های سودیروتی برای صادر کردن مملکت‌های بیرونه شناخته شده است. در حدود جماعت دهات ما به نقشه گرفتگیم که کارخانه‌های شربت براری اینچنین برای کارکرد میوه اینچنین خشک کردن میوه‌ها به نقشه گرفتگیم. در خوجگی دهخانه خورسیفت به پرورش میوه‌های محلی هم توجه کردند، مثل این باغ. اینها آلوهای محلی هستند. در مساحت 4 هکتار زمین این خوجگی دهخانه پرورش می‌یابد و سال دوم می‌شوند که حاصلش همین گونه دلخواه فراوان است. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسیع برای برنامه اطلاعاتی نوید.